بر محمد و آل محمد صلوات. برای سرچنی دوستای تایکو نماینده و بزرگوار ارباب قلشی تازه یک کمی پاستر هم در محفل بود. این سرچنی شد دیگه. نظری که امروز چی شده تکبیر شد در قلمخری از آقای کیه؟ از آقای جعفری بخشش کرد. ما ایشان بسیار تشکر می‌کنیم از ایشان دیگه. خیلی ممنون. آقای جعفری، ظاهر جعفری شال آوردن. شال آوردن. تشکر. کجا شد عزیزا؟ همو گوسفند کجا شد؟ آها آقای استاد رحیمی یک تکبیری بخیر بکنید دوستانه. یعنی که پیش بیاد. آقای بلوایید بیا. جناب استاد رحیمی یک تکبیر بکنید. الهی پاک پروردگارا انشالله موفق کنه برادرانی که برای بازسازی تلاش مونه و کار میکنه، زحمت میکشه، همه ایشان را موفق کنه و این دستگاهی که خریده برای مردم قدم کنه. انشالله در آینده هم امیدواریم که انشالله کمک های به دریغ خود را فراموش نمیکنه و نخواهد کردن. انشالله. به نام امام زمان خود خدا این نظر را، این اسکواتور را برای مردم قدمش نیک و مبارک کنه. اللهم آمین. دیگه آقای رسولی دیگه بعد از این تو کارگری از ما برادر. تشکر از دوستایی که ارباب از ما بودن، ما ارباب از توی زمان اسکواتور را نیک قدم کنه انشالله. بله پسیدی چی رو خود دوستایی که به نام خدای به همتا سلام و درود به همه شما همراهان عزیز کانال برکر میدیا و همچنین حامیان همیشگی پروژه شورای ولایت دایکنډي و غزنی از مسیر برکر. امروز با یک گزارش ویژه و الهام بخش در خدمت شما هستیم. گزارش از دل منطقه زیبای برکر، جایی که انسانیت، همدلی و عشق و آبادانی بار دیگر معنا پیدا کرده است. در روزگاری که بسیاری از مناطق با کمبود امکانات عمرانی و خدماتی دست و پنجه نرم می کند، گروهی از خیرین نیکندیش در منطقه برکر دست به اقدام بزرگ و ماندگار زدند. خرید یک دستگاه بیل مکانیکی برای پیشبرد پروژه عام المنفعه و خدمت به مردم. این بیل مکانیکی تنها یک ابزار نیست، نمادی است از همت بلند، دلهای مهربان و نگاه روشن به آینده. خیرینی که با هزینه شخصی خود این دستگاه را تهیه کردند، نه تنها باری از دوش مردم برداشتند، بلکه الگویی از مسئولیت پذیری اجتماعی، عشق به منطقه را به نمایش گذاشتند. از همه خیرین منطقه برکر با تمام وجود سپاسگزاریم. شما نه تنها یک دستگاه بیل مکانیکی خریدید، بلکه امید، انگیزه و عشق را به دلهای مردم تزریق کردید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت تمام عزیزانی که در این محفل تشریف آورده و سلام و احترام خدمت تمام عزیزانی که ما را از هر طریقی میبینن و صدای ما را میشنون. عزیزان، امروز مشخصا تاریخ 28/8/1404 می باشد و ما دقیقا در پای خرپرو حضور داریم که اینمی روند پروژه سرکاری در شهرهای دایکنډي غزنی ادامه دارد و اینجا در این محفل
عزیزان زیادی از اقصا نقاط برکر تشریف آورده است. نماینده ها، بزرگان، علما، خیرین و همه عزیزان و همچنین آقای عبدالواحد راننده اسکواتور در اینجا تشریف دارد. ما خالصانه و ارادتمندانه و احتراممندانه سلام و عرض ارادت و خوش آمدید برای همه عزیزان عرض میکنیم و همچنین برای کسایی که صدای ما را میشنوند و تصویر ما را میبینند. امروز این محفل به مناسبت تجلیل از تحویلگیری و خریدار شدن اسکواتور برگزار شده در پای خرپرو و عزیزان که در اینجا حاضر شده و با استقبال آمده و برای تبریکی و برای قدم خری و دیگه پا نظر را تکبیر کردن و آمدن آمادگی خود را در این زمینه اعلام بکنه، آمادگی همکاری را اعلام بکنه و از عزیزانی که این اقدام نیکو و منحصر به فرد را نموده و یک کاری را به ثمر رسانده و یک اسکواتوری را خریداری کرده از اونها ابراز امتنان و تشکری داشته باشد. خب ما عزیزان به صورت احساساتی و به صورت بسیار ارادتمندانه اخلاصمندی خود را خدمت تمام عزیزان میرسانیم و ما امروز افتخار میکنیم که یک فرد برکری هستیم. اقدام بسیار مورد پسند و بسیار منحصر به فرد را که عزیزان ما انجام داده و این دستگاه اسکواتور را با پول شخصیشان خریداری کرده و در خدمت پروژه و کارهای خیر و عامل منفعه مردم اختصاص داده. این یک اقدام بسیار بسیار بی‌نظیر است. تا هنوز درست خیرینی بوده در دایکندی و در اقصا نقاط افغانستان که یک کار خیر را انجام داده ولی به صورت دست جمعی به صورت خودجوش یک عده جمع شده باشه برای یک پروژه عامل منفعه اسکواتوری را پول جمع کرده باشه و خریداری کرده باشه و این کارا را پیش برده باشه. تا هنوز ما نظیرش را ندیدیم. خب جا دارد که خالصانه و بسیار با تمام احترام و امتنان از همه این عزیزان تشکری بکنیم و امیدواریم که این روند را ادامه بدهد که فعلا همچنانی که همیشه گفته شده به دست آوردن یک کار آسان است، ادامه دادن و حفظ از او بسیار مشکل است. فعلا که ما دارای چی شده مالک یک اسکواتور، ملت سرفراز برکر دارای یک اسکواتور شده است. بسیار یک کار دستاورد بزرگ است و ادامه دادن از او کار بسیار سختی است که نیازمند کمک های بیشتر، هماهنگی های بیشتر و مدیریت بیشتر است. دوستان عزیز، خب اینجا پیشتر معرفی کردم که پای خرپرو است. کار از به همت شما دوستان، به همت دوستان داخل و همت و سخاوت دوستانی که در بیرون از کشور بود، خب این کار به سرشته گرفته شد و این کار سازماندهی شد. کار شورای دایکندی غزنی از مسیر برکر اولا از گل جنگل شروع شد. گل جنگلی که بسیار به یک نقطه صعب العبور معروف بود، در اونجا مردم وحشت داشت. اونجا به صورت کلی خب به همت شما عزیزان چی شد؟ مشکلش رفع شد و او به یک شاهراه تبدیل شد، به یک شاهراه بسیار سهل و آسان عبور تبدیل شد. امروز کماس ها بسیار با اطمینان کامل با بار تکمیل از اونجا عبور میکند، هیچ گونه خطری ندارد. و دوم که تقریبا یک ماه می شود که خب کار تقریبا 2 ماه است که ادامه دارد. در مدت 1 ماه گل جنگل تکمیل شد. 1 ماه دیگر هستند که در خرپرو از اون مسیر بالا از پس بند کټه و یک اسکواتور کار کرده، یک اسکواتور دیگه پایین از اول
دورایی خرپرو کار را به گلایی سوم رسانده که احتمالاً تا 25 روز یا یک ماه دیگه انشالله این را تکمیل خواهد شد که وی بستگی دارد به همت و به سخاوت دوستان ما که کماف سابق این پروژه را تمویل کند و این همکاری های خودشان را ادامه بدهد. جز همکاری عزیزان، جز سازماندهی از این دوستان نمی شود که این پروژه به سر به اکمال برسد و بعد از این امی دوستایی که این سخاوت را کرده و این همت و یک کار نیکو را انجام داده، تکلیف و وظیفه عموم ملت و بزرگواران و خیرین را سنگین‌تر کرده است. به همه این پیام را رسانده است که ما وقتی از پول خود و از پول کارگری خود ما سخاوت میکنیم، ما همت میکنیم، ما انفاق و بخشش میکنیم برای مردم و مردم هم از هر توان خود مثل محمد علی که از بردیز یک خروس را در پروژه تقدیم کرد، گفت تمام دارایی می اینمی است، ما اینمی کار میکنیم، ولی این تکلیف برای ما خلق کرد، برای ملت خلاصه وظیفه داد، برای مردم تکلیف مردم خلاصه بیشتر کرد. خب امروز عزیزان دل در هر جا ما و شما این را به یاد داشته باشیم که افغانستان دارد به طرف ترقی و پیشرفت گام برمی دارد، چون الگوی تمام پیشرفت‌های جهان هماهنگی مردم بوده. این هماهنگی مردم امروز که تحقق پیدا کرده، یقینا افغانستان به طرف پیشرفت و ترقی دارد روان است. به حساب این جای بسیار خوشبختی است. ما فکر مونم که زیاد زبان درازی کردم دیگه. تشکر میکنیم از عزیزان دیگه، دوستایی که بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت دوستانی که در این محفل شرکت کرده، از راه دور و نزدیک برکر یک عالم تشکر و سپاسگزار. و دوستایی که این محفل به خاطر خرید یک اسکاواتور که خوشی برای از این مردم خلق کرده، از تمام دوستایی که کمک کرده یک جهان تشکر. ما سن 74 ساله شدیم. باور کوی بهترین روز زی خوشی آخری عمر ما اینمی محفله، اینمی سرفرازی برکر، سربلندی اولادی برکر. خدا شما را حفظ کنه. وقت زیاد نمیگرم، حرفی به جایم شاید از دان مبور شوه، ثبات مکمه، مگر خوشحالم. باور کده اینمیزی سین سالی که از تیم رسیدیم، ای کاش که ما میتونستی هر روز در کنار دوستا خصوصا عبدالوحید جان بودی و تا اونجایی که نزدیک بود هر روز به خدا ساعتی روز خودم میگفتم در پالوی مزی کار باشم. خدا شما را حفظ کنه، کمک خود دریغ نکنید. مصرف در مصرفی تیل، هر کارهایی که گفتهش خوب نیه خودون شما پای مفتید. که ما قد بعضی دوستا تلفنی گپ زدم که در رابطه مصارفی تیل که شما بگید مردمی برکر از توان چیه، گفتم ما یک مقدار گشتی خیلی فیصدی کم یک دستچی در جیب شما را. خدا شما را حفظ کنه، خدا دیانت اولادی برکر را حفظ کنه به تمام معنا. خدا حافظ و ناصر شما. وقت شما خوش. به نام خداوند بخشنده مهربان، آن که باشد صاحب کون و مکان. اولا سلام عرض ارادت داریم خدمت حاضرین مجلس و خدمت شما عزیزانی که ما را در اینجا جمع کردین و با همان هزینه‌ای که شما اسکاواتور را خریدید با پول و دسترنجه های خود، صمیمانه ما به نوبه خود از طرف کل دوستا تشکر میکنیم که این واقعا جای خوشی است که ما امروز در برکر صاحب 2 اسکاواتور هستیم و یک اسکاواتور با خرید شما عزیزانی که دست جمعی دیانت و وحدت را کردین و اسکاواتور دیگه با همت علی حسینی که خریده شده. این جای افتخار است که ما امروز به خاطر آبادانی منطقه خود و به خاطر آینده اولادای خود در اینجا جمع شدیم و یک رای بسیاری که قبلا سخت بود از مسیر
ناله و بند کاتا در مسیر خرپرو با هزینه بسیار هنگفت ای را انتقال می دهیم و ای هم با همت بلند شما است. عزیزانی که شما این همت بلند را کردید واقعا جای تشکری است که جرقه امید زندگی را به قلب مردم برکر و به قلب مردم میرامور شما زدین که خودجوش هم از مردم برکر حرکت کردن و هم شما کسایی که در خارج هستین حرکت کردین که وی همت بلند شما قابل تقدیر و تشکری است. و دیگر ما یک قدم باز به سوی بازسازی منطقه خود یک شبکه آبرسانی در ساحه غرغره برای مردم گلی پایین یا گلی شوی برکر روی دست داریم که با هزینه تقریبا 7 الی 8 میلیون افغانی فعلا در روز شاید 50 یا 60 نفر کار مونه. این هم یک گامی به سوی سهولت و آسایش منطقه است که ما انشالله تا اونجایی که در توان ما باشد هم در بازسازی منطقه چی در قسمت سرک و چی در قسمت آبای صحی و چی در قسمت مکتب بالاخره اونجا کوشش خودم میکنیم. دیگه گپایی که گفتنی بود آقای بشارتی، آقای محمدی و آقای واحدی صاحب گفته، دیگه ما صمیمانه به نوبه خود از تک تک شما عزیزا تشکری میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان نهایت گرامی، وقت تقدیر و تشکر می‌کنیم از آقای بشارتی و آقای دکتر صاحب نهاوندی و همچنین آقای واحدی مامای گرامی ما که احساساتش واقعا برای همه از ما و شما قابل قدره. دوستا دیدین که آقای واحدی در وقت صحبت کردن گلویش را بغض گرفت و اینمی بغض افتخار، بغض غرور است. باور کنید در دل همه از ما و شما اینمی افتخار و غرور وجود داره. فعلا شما باعث شدید، خدمات شما باعث شده، اتحاد و همدلی شما باعث شده که ما در هر جای خود به نام یک برکری بنامیم. شاید خرید یک اسکواتر از لحاظ پولی، از لحاظ مالی کدام چیز نباشه. شاید کسی بگه که حالا 60-70 هزار دلار هر کی داره دیگه ای مردم برکر کار بزرگ نکردن. درسته به صورت شخصی شاید هر کسی داشته باشه که یک 60-70 هزار افغانی یک اسکواتر بخره، اما اینمی اتحاد، اینمی همدلی، اینمی یک پارچگی اگر در سطح افغانستان نمیتونیم بگیم، در سطح ولایت دایکندی فعلا کم نظیر است. فعلا ما تانوز با خبر نیستیم که در ولایت دایکندی همچین مردمی یک منطقه یا یک قریه جمع شده، از پول مردمی، از پول خیرین یک جا جمع شده با اتحاد و یک پارچگی همدیگه همچین کار را انجام بده. در بسته ولایت دایکندی شخص به نام آقای شریفیه که دقیقا مو جای از ما نمیفهم که از گروی شهرستان که از کجا، از تگبلور، که یک دستگاه اسکواتر امیر رقم خریده، وقف کارای عامل منفعه کرده و اسکواتر دومی توسط مردم برکر خریداری شده که واقعا ما در این اتحاد شما، اتحاد برکری خود افتخار میکنیم و میبالیم و فراموش نکنیم که یک تقدیر و تشکر ویژه از جناب آقای علی حسینی منیم که واقعیت بسیار زحمات زیادی را در این راستا کشیدن تا این پروژه سرک راه اندازی کردن و همچنین خریدن یک دستگاه اسکواتر از پول شخصی خود در پروژه که همی هدفش آبادانی منطقه برکر هست خریداری شد. دیگه واقعا افتخار مونم به فعالیت ها و به خدمات آقای حسینی، به افتخار آقای حسینی یک کف بزنید. و ما باز هم از آقای حسینی توقع داریم که مثل قبل همراه مردم برکر، همراه فرزندان مردم برکر، همراه منطقه برکر باشه و می رقم دست به دست هم داده هدف و اهدافی که در پیشبرد کارهای عمل منفعه داریم انشالله که به اتمام و به نقطه اکمال برسانیم. بسم الله الرحمن الرحیم.
تعاونوا علی البر و التقوا. اولا سلام خود را و درود برای شما برادرانی که در این محفل جمع شده آمده اید تقدیم می نمایم. ثانیاً سلام و درود به پایان برای برادرانی که در خارج هست. سلام خود را برای آنها تقدیم می داریم. اولا از اون برادران تشکر می کنم که این پروژه را آنها از صفر شروع کردن. انشالله آمدن 50% این تا اون محلی که خواست اونها بودن انجام شده است و در آینده هم از خداوند منان خواسته و خواهانم که اونها را توفیق بیشتر بدهد در همه ازمنه و در همه بازسازی ها همکار قبل از این بودن و بعد از این خواهد بودن. ایشان در مسائل فرهنگی و در باقی مسائل ها همیشه کمک کننده برادرانی که در خارج هستند بودند و خداوند تبارک و تعالی وجود همه ایشان را حفظ نماید. و دیگر خدمت شما عرض می نمایم شما یک انگیزه در میان برکر عام قرار داده اید که انشالله به وسیله کارهای شما در این چند سال، یعنی در میان تمام اطراف برکر عام، وحدت و دیانت و برادری به وسیله کمک ها و کارهای شما قرار گرفتن. اینجا امروز همه مردم برکر اونچه که شما یعنی برای مردم ما انگیزه دادید، تمام مردم برکر در مسائل این پروژه همه و با دست واحد، یعنی با اتحاد، با برادری، کمک های تا جایی که داشتن دریغ نکردن و در آینده نخواهد دریغ نماید. این برادران تا جایی که از توانشان بیاید انشالله کمک میکند در تمام ازمنه، در تمام مسائل های بازسازی. ما فکر بکنیم که یعنی هر وجبی که یعنی سرزمینی برکر ما ساخته بشود، اگر منطقه آهنگر ساخته بشود فکر کنیم که متن برکر ساخته شده است. اگر منطقه تایکان ساخته بشود فکر بکنیم که اصل برکر ساخته شده است. اگر منطقه بردیز و اشتو ساخته بشود ما باز هم میگوییم که برکر ساخته شده است. امروز ما یعنی تنها پسند نمی کنیم به این یک رایی که اینجا هستن. ما امیدواریم که یعنی برکر روز به روز در تمام محله ها و در تمام قریجات هایشان ساخت و سازی بیاید و خواهد آمدن. به همت کی؟ به همت والای شما برادرانی که یعنی از ما دور هستید اما جسم شما دور هست، قلبا و روحا شما نزدیک هستید. اگر شما قلبا و روحا نزدیک نبودید با ما و این کمک های چند ساله شما یعنی ما را به فراموشی می گذاشتید، اما شما فراموش نکردید. بچه های ما در زمانی که یعنی مسائل افغانستان مثلا یعنی در نگاه فرهنگی یا معارف مثلا تحولاتی آمدن، باز هم طبقه اناس مردم برکر زمین یعنی درسهای خود را به کمک و همت و والای شما یعنی ادامه دادن تا جایی که اگر صاحب مثلا مدارک نشده هست اما صاحب سواد شده هست. ما افتخار ما یعنی مدارک نیستن، افتخار ما آگاهیتی هستن، افتخار ما دانایی هستن، افتخار ما دارای علم بودن هستن. پس ما همیشه الاوقات چشم امید ما به سوی خدا و به سوی شما هستند و از خداوند علی
علی الاعلی خواهانیم که وحدت شما برادرانی که در خارج هستید خداوند یعنی شما را حفظ کند و شما هم وحدت خود را حفظ کنید، همونطور که شما در میان جامعه شما ما یعنی شما وحدت آفرین در میان منطقه ما شده اید. یعنی شما بودید اگر این کار را انجام نمیدادید ما امروز در این دره یعنی دره که در اینجا هستیم دره یعنی مثلا خرپریده در عمر سر خود این دوم بار هستن که اینجا آمده ایم، اما این شما مردم بودید که پای ما را هم با عصای ما کشانیدید به وسیله وحدت شما، به وسیله همکاری شما، به وسیله برادری شما، به وسیله این که ما را به فراموشی نگذاشتید. باز تقاضا داریم از برادرانی که در خارج هستند و نخبگان ما در خارج هستند و بزرگان ما در خارج هستند و اونهایی که یعنی با خبر نیستند از این پروژه و شما می توانید از باقی مانده های خود هم یعنی اونها درخواست که کمک و برادری و وحدت را بکنید. بعضی ها شاید خبر نداشته باشد در مثلا قاره اروپا یعنی کسانی هستند یا در آمریکا هستند یا در بعضی جایهای دیگر هستند، شما می توانید از اونها هم درخواست کنید و شما می توانید اونها را هم در صحنه بکشانید و خواهد کشانید. چشم امید ما مردم به سوی خدا و به سوی شما هستند و ما فقط برای شما یک دعاگو هستیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الهی پاک پروردگارا تو را به حق اسمهای اعظمت قسمت می دهم خدایا این وحدت را، این وحدت مردم ما را چه در خارج و چه در داخل خدایا پیش از پیش زیادتر بفرما یا الله. الهی پاک پروردگارا کسانی که یعنی کار کرده است، کسانی که کمک کرده است، کسانی که زحمت کشیده است خدایا در دنیا و آخرت اونها را خار و ذلیل مفرما یا الله. الهی پاک پروردگارا خدایا مرضهای گوناگون را از کمک کنندگان ما، از مردم ما، از منطقه ما خدا دور بفرما یا الله. الهی پاک پروردگارا امنیت سرتاسری در سرتاسر کشور افغانستان ما بفرما یا الله. کسانی که در این کشور خدایا کار می کند، زحمت می کشد، برای آبادانیشان کار می کند اونها را موفق بفرما یا الله. الهی پاک پروردگارا تو را به حق اهل بیت پیغمبر قسمت می دهم خدایا این برادر محترم ما که یعنی این دومین بار هستند که با ما همکاری کردن خدایا عبدالحمید جان را هم خدا موفق بگردان یا الله. عبدالواحد جان را هم خدا موفق بگردان یا الله. به حق محمد و اهل بیت محمد صلوات.